میگم چقدر خوب شده که هوش مصنوعی اینقدر راحت در اختیار هممون قرار گرفته، نه؟ چقدر خوب شده که میتونیم همه مسائل زندگیمون رو از روابط شخصیمون تا مسائل مهم کاری و بستن قراردادهای بزرگ تجاریمون، از پرسیدن سوالات علوم ریاضی حتی بچه‌مون تو مقاطع مختلف تحصیلی تا آموزش رشته‌های هنری تا همه چیزو حتی مسائل پزشکیمون از هوش مصنوعی بپرسیم بدون که هیچ هزینه‌ای پرداخت کنیم. چقدر خوبه که این هوش مصنوعی هستش که جای همه رو برامون پر کرده، جای معلم رو پر کرده، جای 4 تا بزرگتر رو پر کرده که ازشون راجع به مسائل مختلف میرفتیم و مشورت میگرفتیم، جای افراد مطلع و خبره رو پر کرده که میرفتیم و راجع به مسائل کاریمون از تجربیاتشون استفاده میکردیم. خیلی خوبه، نه؟ اما تا حالا نشستین با خودتون فکر کنید که جریان چیه؟ چی شد که یه دفعه ابرقدرت‌های بزرگ دنیا اومدن همچین فناوری پیشرفته رو ساختن و بعد تصمیم گرفتن که بیان رایگان در اختیار کل جامعه بشریت قرار بدن؟ دلشون برای آدما سوخته بود. یعنی تو دنیایی که ما حتی اگر میخوایم یه بطری کوچیک آب معدنی هم بخریم باید پولی پرداخت بکنیم، چی شد که هوش مصنوعی رو اومدن رایگان در اختیار همه قرار دادن؟ یا فوقش نسخه‌ای که قرار خیلی کارهای پیچیده‌تری رو بکنن با یه مبلغ خیلی کمی به کل مردم دنیا ارائه میشه، تا حدی که حتی قشرهای متوسط و ضعیف جامعه هم میتونن این هزینه رو پرداخت کنن و ازش استفاده کنن. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگی. ویدیوها هم حاصل تجربیات واقعی من در زندگی و هم تحقیقاتم در بین منابع معتبر خارجی هستم. من تو این ویدیوها قصد دارم که هر آن چیزی رو که یاد میگیرم با بقیه هم به اشتراک بگذارم و سطح آگاهی رو در جامعه بالا ببرم. پس اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین ازتون دعوت میکنم که همین الان به جمع دوستان ما اضافه بشین. ویدیوی امروز راجع به یک سوال خیلی ساده است. سوالی ساده که اکثر ما اصلا بهش فکر نکردیم. ولی اگر فکر کنیم و جوابش رو بدونیم ممکنه دیدگاه ما رو نسبت به خیلی از مسائل تغییر بده. سوال مهم اینه: چرا هوش مصنوعی رایگان در اختیار همه قرار گرفته؟ مگه برای اون هیچ هزینه‌ای صرف نشده؟ حالا جواب این سوال رو کی میدونه؟ جواب این سوال رو اومدن از خود هوش مصنوعی پرسیدن. مثل میلیون ها یا میلیاردها سوالی که در طول روز کل مردم دنیا دارن ازش میپرسن و جوابای خیلی درستی هم میده و ممکنه هر از گاهی جوابای نادرستی هم بده، ولی هی که بیشتر ازش سوال میکنیم و پیشنهاداتی بهش میدیم، اشاره های دیگه میکنیم، جواب درستی رو به ما میده. پس این سوال ساده رو هم اومدن از خود هوش مصنوعی پرسیدن که چی شد که تو انقدر مهربون شدی اومدی رایگان در اختیار هممون قرار گرفتی؟ جوابی که هوش مصنوعی میده خیلی جواب تأمل برانگیزیه. میگه که اگر بخوایم از جنبه کمک به بشریت بگذریم و از نظر اقتصاد و فایده بخوایم این قضیه رو برای کمپانی‌های بزرگ تولید کننده هوش مصنوعی بررسی کنیم، به 4 تا جواب خیلی تاریک میرسیم. جوابهایی که همه ما آدم‌های خوشحال که داریم هر روز ازش استفاده میکنیم ممکنه اصلا بهشون فکرم نکرده باشیم. اولین دلیلی که میاد و هوش مصنوعی میاره میگه اینه که از نظر خود هوش مصنوعی یا از نظر شرکت‌های تولید کننده و کمپانی‌های به وجود آورنده این تکنولوژی به آدم‌ها دیگه به چشم کاربر نگاه نمیشه. هوش مصنوعی آدم‌ها رو کارگرهای آموزش دهنده میدونه. یعنی زمانی که اومدن و تولید کنندگان هوش مصنوعی اون رو ساختن، زبانهای اولیه‌ای که براش تعریف شده پر از نقص و خطا بوده. چرا؟ چون برای هوش مصنوعی در سرور فیدبک انسانی وجود نداشته، هیچ بازخورد انسانی، هیچ معنی و مفهومی نداشته. پس اگر سازندگان اون میخواستن که بیان و اون رو اصلاح کنن، باید میلیون ها آدم رو استخدام میکردن و کلی بهشون حقوق میدادن تا بتونن این سیستم رو در خیلی طولانی مدت کم کم اصلاح کنن و بازخورد انسانی بهش بدن با هزینه‌های خیلی گزاف. پس میان چی کار میکنن؟ میان هوش مصنوعی رو رایگان ارائه میکنن تا کارگرهای آموزش دهنده
8 میلیارد انسان در کل دنیا با اشتیاق سراپاکنده بدون به سمت استفاده از این هوش مصنوعی و با هر پاسخ اشتباهی که ممکن هوش مصنوعی بده و کارگر آموزش دهنده که داره ازش استفاده میکنه بهش بگه که نه به نظرم این جواب درست نیست، اصلاحش کن، بهترش کن به این دلایل، سیستم به صورت رایگان اصلاح میشه. پس این میشه اولین دلیل ارائه هوش مصنوعی به صورت رایگان. هدف دومی که هوش مصنوعی میگه ایجاد یک وابستگی برگشت ناپذیر. وابستگی برگشت ناپذیر یعنی چی؟ شما ماشین حساب رو در نظر بگیرید. تا قبل از اختراع ماشین حساب همه میشستن چرتکه مینداختن یا محاسبات ذهنی انجام میدادن. از زمانی که ماشین حساب اومد آدم‌ها توانایی فکر کردن رو از دست دادن، توانایی حساب کتاب رو از دست دادن. همه وابسته شدن به زدن دکمه‌های ماشین حساب. شما الان یک جوون امروزی رو در نظر بگیرید، مثلا با یه پدر بزرگ مادر بزرگی که در قدیم یه کاسب بوده، یه صاحب مغازه بوده، یه پدر بزرگ 70-80 ساله. باور کنید که اون پدر بزرگ 70-80 ساله کاسب خیلی بهتر و راحت‌تر محاسبات حساب کتاب رو میکنه از یه جوون امروزی. چون اون یاد نگرفته با ماشین حساب کار کنه. وقتی مشتری میومده میرفته با ذهنش حساب کتاب و قیمت‌ها رو میکرده. یا یه نمونه دیگهش استفاده از جی پی اسه. تا وقتی که جی پی اس نبود آدم‌ها سعی میکردن که از ذهنشون استفاده کنن برای مسیریابی، که از کدوم خیابون به کجا برن، کدوم کوچه ها یا پس کوچه ها اونا رو نزدیکتر به مقصد میرسونه. یا حتی وقتی که آدم‌ها به عنوان مسافر وارد یک شهر جدیدی میشدن باز هم با پرسجو و سوال و جواب سعی میکردن راه خودشون رو برای رسیدن به مقصدشون پیدا کنن. اما از وقتی که دیگه واقعا جی پی اس اومد دیگه همه اینقدر وابسته شدن که تا میخوان یه سمتی برن سری جی پی اس رو روی گوشی روشن میکنن و مثل یک آدم آهنی هر چی بگه انجام میدن. الان 3 قدم جلوتر بپیچ به سمت راست، 50 متر جلوتر بپیچ به سمت چپ تا برسی به مقصد. واقعا اینجوری نیست. یعنی اینقدر به جی پی اس وابسته شدیم که اصلا نمیتونیم خودمون در یک جایی برای خودمون راهمون رو پیدا کنیم. یا استفاده از موبایل. قبلا که موبایل نبود همه دفتر تلفنی داشتن، تلفن‌های کسانی رو که باشون در ارتباط بودن رو می‌نوشتن و خیلی از این شماره‌ها رو حفظ بودیم. من خودم رو دارم میگم. شماره اعضای خانواده که هیچی، حتی شماره کلی دوست‌های دورتر و اقوام و فامیل رو هم حفظ بودیم. الان دیگه به یه جایی رسیدیم که حتی بچه‌ها نوجوانو شماره پدر مادر خودشون هم ممکن حفظ نباشن، فقط روی گوشی میزنن، شماره میاد و تماس میگیرن. آیا واقعا اینطوری نیست؟ من خودم واقعا حقیقتا دیروز برای خودم متاسف شدم. شاید یک دلیلی که این ویدیو رو امروز ضبط کردم اتفاق دیروز بود. من به یکی از دوستانم فکر کردم که یه مدتی باهاش در ارتباط نیستم ولی قبلا خیلی با هم ارتباطات زیادی داشتیم و من یادمه که چند تا دوستم تلفن داشت، چند تا شماره داشت، همراه اول داشت، ایرانسل داشت، من شماره خونش رو بلد بودم. باور کنید که هر چی فکر کردم حتی شماره اصلیشم که همیشه باش تماس میگرفتم رو یادم نیومد. یعنی خیلی به ذهنم فشار آوردم ولی واقعا یادم نیومد تا اینکه روی گوشیم زدم و وقتی شمارش رو دیدم واقعا برای خودم متاسف شدم. بنابراین نسلی که به هوش مصنوعی عادت میکنه و وابسته میشه دیگه توانایی فکر کردن مستقل رو از دست میده. یعنی انقدر وابسته شده به جوابهایی که هوش مصنوعی میده و راه حلایی که ارائه میده که دیگه خودش توانایی فکر کردن مستقل رو از دست میده. و انسانی که توانایی فکر کردن مستقل رو نداشته باشه نه دیگه هرگز میتونه شورش کنه، نه دیگه میتونه از چیزی انتقاد کنه، نه میتونه نظریه ارائه کنه. فقط از یک تولید کننده فکر تبدیل شده به یک مصرف کننده فکر. اما بخش سوم که حقیقتا اصلا خیلی ترسناکتره. بخش سوم کنترل حقیقته. یعنی هوش مصنوعی تا قبل از این که بیاد ما وقتی یک موضوعی رو می‌خواستیم راجبش تحقیق کنیم حداقل می‌شستیم 6 تا سایت مختلف رو توی اینترنت باز می‌کردیم، 4 تا کتاب هم در کنارش می‌خوندیم، تحقیق می‌کردیم. باز اگه بین 2 تا یا 3 تا جواب در شک بودیم باز از این فرد آگاهی هم می‌پرسیدیم، 4 تا نقشه‌ای می‌دیدیم. اما الان هوش مصنوعی تبدیل شده به منبع حقیقت. یعنی که دیگه ما حال و حوصله چرخیدن توی چند تا سایت هم نداریم که ببینیم راست و دروغ قضیه واقعا چیه.
هر چی که بگه میگیم جواب قطعی و حقیقی دقیقاً همونه. و این قضیه کجا وحشتناک و خطرناک میشه؟ زمانی که صاحبان هوش مصنوعی تصمیم بگیرن که هر چیزی رو که خودشون دوست دارن و قبول دارن رو به خورد مردم بدن و 99% مردم دیگه بدون اینکه حال و حوصله تحقیق کردن داشته باشن میان و قبول میکنن. شما فکر کنید حتی در طول سالها ممکنه یک واقعه تاریخی که قبلا یک واقعه خیلی انسانی و بشر دوستانه باشه، قدرتمندان دنیا تصمیم بگیرن که بگن نه این واقعه توطئه بوده. 10 نفر که الان تو سن سال ما هستن از حقیقت خبر دارن، میگن خب حالا این جواب هوش مصنوعی اشتباه بوده. بعد دیگه ما میگذریم، نسل ما از بین میره، به نسل‌های بعدی که برسه که اونا خبر ندارن دیگه، حال و حوصله تحقیق تو 4 تا سایت قبلی هم ندارن دیگه، کتابم اصلا نمیخونن، میزنن تو اینترنت تو هوش مصنوعی سوال میپرسن جواب همونی که اون بده. و این خیلی خطرناک، یعنی هوش مصنوعی و صاحبان اون در واقع تبدیل میشن به منبع خالص حقیقت برای افرادی که دیگه حال و حوصله هیچ تحقیقی جز استناد به حرفای هوش مصنوعی ندارن. و این خیلی تأسف‌باره. و دلیل چهارم انحصار مطلقه. چرا اومدن هوش مصنوعی رو با این همه عجله در اختیار عموم قرار دادن؟ چرا صبر نکردن یک خورده اصلاح بیشتری بشه؟ چرا؟ چون از نظر اقتصاد دیجیتال برد با کسیه که نفر اول باشه در ارائه یک چیزی. وقتی که تمام مسائل از ریاضی، حساب و کتاب و مهندسی و پزشکی و هنر و جوابه انسانی و هر چیزی که تو این دنیا وجود داره همشون مربوط بشه به آی پی های هوش مصنوعی، اون تولید کننده هوش مصنوعی میشه مالک کل دنیا. اون وقتی که اون تصمیم میگیره که آیا شیرفلکه هوش رو برای یک کشوری باز بکنه یا ببنده و تمام جوابه انسانی دچار استعمار دیجیتال میشن. هر کی با مالکان خوب باشه، روابط حسنه داشته باشه، مطیع و فرمانبردار باشه، شیرفلکی به سوی اون و کشورش بازه و هر کی نباشه شیرفلکی هوش بسته است. حالا انسان‌هایی رو در نظر بگیرید که سالها عادت کردن به تن‌پروری، سالها عادت کردن به این که خیلی راحت و بی دردسر از یک منبع فقط جواب تمام سوالاتشون رو به دست بیارن و به تمام خواسته هاشون برسن. دیگه حال و حوصله تحقیق ندارن، حال و حوصله فکر کردن ندارن، فقط وابسته هستن به یک تک منبع حقیقت. و این میشه استعمار دیجیتال واقعی. پس اگر زمانی احساس کردی که چقدر همه چیز گل و بلبله و چقدر خوبه که هوش مصنوعی رو دارین و دیگه لازم نیست بابت خیلی چیزا هزینه‌ای بدید یا راجع به خیلی چیزا وقت بذارید و بیشتر تحقیق کنید یا مجبور بشید حداقل با 4 تا بزرگتر در ارتباط قرار بگیرید و مشورت بکنید و هوش مصنوعی اومده تا زندگی شما رو بهتر کنه، یادتون بیفته که هممون الان در دوران ماحصل هستیم با هوش مصنوعی. الان زمانیه که برای معتاد کردن هممون دارن مواد مخدر رو رایگان توی سینی کیلو پخش میکنن. اما توطئه واقعی از زمانی آغاز میشه که شما دیگه معتاد شدید. اون وقت باید صورت حساب اصلی رو پرداخت کنید.